به هر صورتش مهماندار هستیم، در این بخش هم مهمان داریم، آقای رحمت الله افضلی، رئیس اتحادیه مارکت های بازار لیسه مریم با ما هست در استودیو. وقتی که من میگم بازار لیسه مریم، شما با فکر امو بیروبارک و امو ازدهام و امو جمع جوشه که در گذشته بود، حالا هم است، اما این که تحولات اخیر چقدر تاثیر گذاشته بالای این بازار، بیشتر با آقای افضلی صحبت میکنیم در رابطه با این موضوع. خیلی خوش آمدین، صبحتان بخیر. تشکر شما، تشکر شما، صبح شما بخیر. سلام به بیننده های محترم تلویزیون جهانی آریانا، صبح بخیر برای اونا عرض می‌کنم. بسیار عالی، خیلی خوش آمدین. آقای افضلی، بیایم که در آغاز بپرسم که فعلا از رونق بازار لیسه مریم بگوین که چگونه است وضعیت؟ بازار لیسه مریم که یک شهرت جهانی داره و همچنان یک شهرت داخل کشور داره و مردم که خرید میکنن به محفلهای خوشی خود همیشه از این بازار خرید میکنن و بعد از تحول که امارت اسلامی افغانستان پیروز شد و کابل گرفتن، بازار به مدت یک هفته مسدود بود. بعد از او اطمینان که کسایی که در رأس قدرت امارت اسلامی افغانستان هستن، اونا اطمینان دادن که اهمیت بازار تامین میکنیم و کس نمیتونه که مال کس دزدی کنه و یا غارت کنه و یا زور بگویه. بعد از او کسبکارا و دکاندارا و مارکتدارا دکانهای خود باز کردن و آستا آستا مردم هم عادت کردن و پس بیروبار و خرید مردم شروع شد. بله، فعلا به گونه عادی مارکت ها باز شده، مردم میاین خرید میکنن، چگونه است؟ بله بله، مارکت ها باز شده و کسایی که در رأس اهمیتی هستن، همراه از اونا صحبت کردیم، مردم ترس از این داشتن که لباس های عروس و یا لباس هایی که محفلی هست در جان و گودیا و یا که هست در پشت شیشه که کسایی که مثلا مجاهد هستن یا طالب اینا مزاحمت نکنن برای از اینا، اونا اطمینان دادن که ما به کار کس کار نداریم، اینا میتونن مثل سابق کار کنن و دکانداری کنن. انشاءالله فعلا که هیچ کدام گپ نیست. بله، در بازار لیسه مریم چند مارکت عملا فعالیت داره اگر از تعدادش بگوین؟ و با اونا حتما در تماس هستید. مشکلی که وجود داره بر اونا آیا مشکل هست نیست؟ مشکل در بازار لیسه مریم تقریبا بیشتر از 50 مارکت موجود است و فعالیت میکنن. سرمایه گذاری شده در این بخش، سکتور خصوصی یا کسایی که سرمایه گذاری کردن و بهترین شکل مارکت ها رو آباد کردن و مشکل فعلا وجود نداره. خوشبختانه ما به این موافق هستیم. قبلا بود اخاذی ها صورت می گرفت در بخش مالیه، در بخش صفایی، اینا بسیار رشوت می گرفتن و کلگی به سطو آمده بود دیگه. این چیز است که ما می خواهیم بگویم که در واقعیت ها می تونه آدم تصمیم بگیره دیگه. حکومت قبلی که بود در سکتور خصوصی توجه نداشت، فقط کسایی که در بخش مالیه و دیگه بخشا کار میکردن، اونا متوجه ازی بودن که چه رقم از یک سرمایه دار، یک کسی که آمده سرمایه خود در افغانستان یا مارکت جور کرده یا بلند منزل جور کرده، چطور از اون میتونه که اخاذی کنه. حتما با مسئولین ای 50 مارکت را که شما گفتین حتما صحبت های هم داشتین. اونا در گذشته چه مشکلات را داشتن و فعلا چقدر خوش هستن و چقدر مشکل ندارن فعلا؟ در گذشته خود این مشکلات بود، در بخش مالیه زیاد مالیه گزاف می گرفتن و حال تال که امارت اسلامی افغانستان در این بخش کدام خبر یا جلسه نگرفتن دیگه. قبل از این مشکل داشتن، تمام مشکلاتش بیروبارک بازار هم که بود، یک تعداد مردم استفاده جوی به نام وکیل بودن دستفروش ها و یا بازار مسدود کرده بودن و سرک بیروبار منداختن دیگه. ما خواهش ما از مسئولین امارات اسلامی افغانستانی است که در آینده اگر بتوانند که بازار مثل بازارهای خارج پاک صفا ما نگاه داریم و مردم بتونه به خاطر آرام خرید کنند. حکومت امارات اسلامی فعلا با شما حتما یک جلسه داشتن، چقدر اطمینان دادن که دیگر مشکل وجود نداره، شما میتونید که بیاین مارکت های خود را باز بکنین برای مردم و اونا میتونن که به شکل بسیار عادی بیاین هر آن جنس را که نیاز دارن یا برای خرید لباس آزادانه میتونن از خانه خود بیاین بخرن؟
مسئولین امارت اسلامی چند بار که ما امرایشان صحبت کردیم اونا اطمینان دادن که ما فقط امنیت شما رو تامین میکنیم. امنیت شما رو تامین میکنیم، مردم میتونن به خاطر آرام بیاین خرید کنن. درباره مشکلات بازار و مشکلات مالیه و صفایی و اینا تا صحبت نداشتیم. بله، بیایم اگر کم دورتر از این موضوع بریم در قسمت وارد کالاها. حالا خب شاید بعضی ها به این باور باشن هنوز هم که ما نتانیم به شکل عادی بریم خرید بکنیم در بازار لیسه مریم و سایر بازارها. خب ما میخواییم مشخصا روی بازار لیسه مریم صحبت بکنیم. در گذشته خب بدون شک بسیار بیروبار هم بود، مردم جمع میشدن با یک جوش و خروش میامدن، هر چیزی که نیاز میداشتن میخریدن از اونجا. حالا اگر اینمی لباس ها و یعنی هر محصولی که هست در اونجا به فروش میرسه، اگر اینا تمام شد در قسمت واردش هنوز سرنوشت معلوم نیست، فعلا چیزی باقی مانده، کم شده یا میخواین وارد بکنید، چگونه است؟ در قسمت از این که اجناس که فعلا در بازار موجود است، اینا میتونن تا 6 ماه یک سال دوام کنه. اونده فروش هاست که در کابل، در مرکز کابل اینا اونده فروشی داره و تاجر ها اطمینان خاطر دارن دیگه که امروز جنگ نیست. حداقل ما اطمینان خاطر داریم که هیچ مادر، هیچ فرزند اشکش نمیریزه به خاطر از دست دادن فرزندشان یا پدرشان. دیگه مسئولین امارت اسلامی هم در این باره هنوز تصمیم نگرفتن. اینا تقریبا 20 روز میشه که آمدن در کابل و آمادگی از این نداشتن که بیان کابل را تصرف کنن و یا در بخش تجارت و سرمایه گذاری و اینا صحبت داشته باشن. من خواهشم از اینا هست که نفرهای مسلکی، کسایی که تجربه تجارت دارن، درس خواندن، اینا رو در رأس بخش‌های مختلف قرار بدن که مردم بتونن با اونا صحبت کنن. اگر قرار از این باشه که یک نفر که معلوم نیست که این جهاد کرده یا طالب بوده، حالا بیای مثلا در یک چوکی بشینه و صحبت کردن هم یاد نداشته باشه، به مردم مشکل داره. بله، دلار هم خیلی بلند رفته و تشویش مردم مایی است که بخصوص بعض دوستای من طرف لیسه مریم هستن، اون روز هم صحبت میکردیم چون همونجا از شار کرده برشان نزدیکتر است. گفتن شاید یک پیران اگر 400 افغانی بود حال رفته به 700 افغانی. در قسمت قیمتات چون شما هم گفتین که تا 6 ماه یک سال اجناسی که هست، یعنی شما دارین تا 6 ماه یک سال میشه، بعد از او سرنوشت هم معلوم نیست تا فعلا که مرزها باز میشه پس شما میتونین که واردات داشته باشین یا خیر. در قسمت قیمت ها بگوین که بالا رفته یا نرفته یا مراعت میکنن، چگونه؟ در قسمت قیمت ها مراعت میکنن. اگه قبلا دکاندار یا مغازه‌دار که در لیسی مریم بود، اگه اونا 500 1000 2000 10000 افغانی مفاد میگرفتن، حال کمتر میگیرن به خاطر از اینکه مردم هم او رقم مردمی که سابق بودن، او رقم که خریدای سابق بود، حال کمتر شده، زیادتر مردم خارج رفته و این نمیشه که به یک شبه و یک 20 روزه همو احمال 20 سال قبل که تعدا بشه کسایی که آمدن به خاطر آوردن نظم نظام در افغانستان خراب گذاشتن و این فاجعه ای که امروز ما میبینیم، این کلش میراث هست که 20 سال قبل پایه گذاشته شده بود و این طالب خراب نکردن و مردم فکر میکنه که دستاوردهای 20 سال قبل به باد فنا رفته. این همی که ما امروز آمدیم در استودیو شما صحبت میکنیم، همی که آمدیم ما و شما هم دیگر با آرامش صحبت میکنیم و کس مزاحمت نمیکنه و همی که جنگ نشد در کابل و این استودیویی که ما و شما میبینیم یا مثلا کابل هم میبینیم یا سرمایه مردم هم میبینیم، اینا غارت نشد، چور و چپاول نشد مثل سال 1372. اینمی جای شکر است، باید ما خوشبین باشیم با آینده و ما با دولت خود همکار باشیم. هر دولت که آمده در افغانستان متاسفانه اول مردم خوشدار از او بوده، بعد از او آهسته آهسته مردم از او فاصله گرفته. فاصله به خاطر عزیز که کسایی که در رأس حکومت مقرر شدن، اونا جغرافی های جیب خود را بهتر از جغرافی های افغانستان فکر کردن و خانه و زندگی که در افغانستان دیدن و خارج رفتن، اون را بهتر در خارج دیدن. ما تجربه اینمی را در 20 سال گذشته داریم که هر وزیری که مقرر شده، هر وکیلی که مقرر شده، اینا در افغانستان میگفتن که ما پایگاه مردمی داریم، ولی متاسفانه امروز
ما میبینیم که پایگاه مردمیشان هم وجود نداشته، فقط دروغ بوده و خودشان امروز در بهترین کشورها زندگی میکنه، این مردم به حالت خود قرار داد. بله، به هر صورتش دستفروشایی بازار لیسه مریم هم زیر چتر قانون ریاست شما کار میکنن یا که جدا از شماست؟ نه خیر، دستفروش ها زیر اداره اتحادی مارکت ها قرار ندارن، اونا خودشان از خود یک وکیل نامنهاد دارن که ما از مسئولین امارت اسلامی افغانستان میخواهیم که کسایی که در بازار اخاذی کردن به نام وکیل و به نام دستفروش یا اینا رو پایگرد قانونی قرار بدن، اینا بودن که بازارا رو خراب کردن، مزاحمت به مردم کردن و اجناس خوب و خراب تاریخ تیر شده رو به روی سرک فروختن. بله، اگر کسی بخواد که در بازار لیسه مریم مثلا دستفروشی بکنه، شما درست است که زیر چتر قانون ریاست شما نیستن، اما دید شما را داشته باشم چون شما همونجا میباشین، مسئول هستین، قاعده و قانون که بر از اینا مشخص شده چی است؟ مثلا روی سرک، در گذشته هم ما زیاد مشکل داشتیم، مثلا اگر یک موتر قرار بود که از بین سرک لیسه مریم تا طرف آخرش یا از این طرف تا او طرف میرفت، واقعا که بسیار وقت را در بر میگرفت، حداقل یک ساعت 40 دقیقه که تا از این مسیر بیرون میشد. قاعده و قانون چی است برای دستفروش ها باشه؟ قاعده و قانون وجود نداره. شارال قبلی بوده به نام آقای داودزی سلطانزوی ما رفتیم پیشش، صحبت داشتیم امراش، دیگه دوستان بودن، مالکین مارکت ها بودن، اصلا صحبت قبول نمیکنه، صحبت نمیشنید، چوکی ریاست شارواله او را دیوانه کرده بود و ما قاعده قانون که فعلا در بازار لیسه مریم باشه و دستفروش های سطح کابل باشه، قاعده و قانون وجود نداشت، فقط اینا اخاذی میکردن، نمیفهمیم که پول در کجا در کدام جیب از یا میرفت و کسایی که میامدن به خرید اگه اونا میدیدن که مثلا بازار لیسه مریم است، بیروبار است، اونا میرفتن شواهید مثلا یا دیگه وقتایی که به خرید میامدن بیروبار میبود، اصلا نمیامدن در مارکت ها، بیروباره یک وقت مردم زایی میکردن، اگه بر از اینا میگفتیم که در سرک استاد نکو، به شما چی؟ سرک دولتی است، زورگیری میکردن و کسایی که بودن که بدماشی میکردن همی حالا اونا هستن و فعلا همی قانون امارت اسلامی افغانستان تطبیق نشدن و ما مردم هم این توقع رو داره که در 20 روز تمام قوانین امارت اسلامی افغانستان نافذ شوه و مردم بتانن به اعصاب آرام و همی خستگی های 20 سال قبل رفع کنن و هر چیز به مراد دلشون شود. دیگه ما توقع ما این است که امارت اسلامی افغانستان اول همی حکومت خود اعلان کنن، بعد از او چارچوب حکومت که اعلان شد و همون قانون که نافذ میشه اونمو پیاده شود و ما یه خاطری خوش از اینا دارم که هر قانون که امیر المومنین امارت اسلامی افغانستان اعلان کنه تا آخرین فردش از او پیروی میکنه، اطاعت میکنه. اما در گذشته اگر رئیس جمهور افغانستان کدام فرمان صادر میکرد، معاون اولش رو تطبیق نمیکرد، چی جایی که مثلا حوزه باشه و یا پلیس باشه و یا سکتورهای خصوصی دیگه دولتی دیگه باشه، اونا اصلا در او اعتنان میکردن. بله. فقط اونا میخواستند که پول به دست بیارن و به فکر ازی بودن که چطور از این وطن خارج شد. بله، بسیار عالی. افضلی صاحب، فقط من های ساخرین سوال، چقدر خوشبین هستین نسبت به اینمی وضعیت که فعلا جریان داره؟ چقدر خوشبین هستین که بازار دوباره گرمتر میشه؟ از این حالت فعلی هم کرده، مردم با جوش خروش میاین، امون نیازمندی های زندگی خودم مرفوع می سازند در بازار لیسه مریم، فقط خوشبینی تا نمی خواهی؟ خوشبینی ما خود زیاد است به خاطر از این که این بار چانس آخر است. اگه امارت اسلامی افغانستان از این چانس یا مردم افغانستان از این چانس استفاده کردن، به خاطر این بار کشور قطر که میزبان امارت اسلامی بوده و اولین تیاری که از در میدان هوایی کابل به زمین نشست از قطر بودن، من خودم به چشم دیدم که پرسونل که اونا آورده بودن تقریبا 6-7 کاستر و چندین موتر خود قطری ها از میدان بیرون شدن، دیگه دست کمک و دست برادری با صداقت
و مردم افغانستان دادن و کسایی که امروز در امارت اسلامی افغانستان به نیس مسئولین کار میکنن، ما این میره برشان توصیه میکنم که با صادق باشن، به خاطر از این که ما نیت ما و هدف ما اگر صادق بودن باشه و خدمت به این ملت باشه، میتونیم از در خدمت به این جامعه شویم. اگر به فکر ازی باشیم که سردمدارا و کسانی که 20 روز قبل یا یک ماه قبل در کابل حکومت داری میکردن، باز اونمو دیگه است، اونمو کاسه. قربانتان، بسیار زیاد تشکر از اینکه آمدین. اگر ظرف چند ثانیه پیام داشته باشین، برای مردم میگین یا برای حکومت ملت اسلامی میگین؟ فعلا به مردم میگم که رویتون از دست نتین. کسایی که بار بستره بسته کردن که ما میریم خارج، خارج رفتن آسان است و زندگی کردن مشکل. مشکل. و اینمی افغانستان را باید بسازیم. اگر در 20 سال قبل ما اینمی گناهی که امروز مردم سرگردان است، پریشان است، کلش کسایی است که در حکومت کار کردن. و من مخالف عفو عمومی در افغانستان بودم، به خاطر که عفو عمومی شامل حال کسایی شد که غارت کردن در این وطن، چور و چپاول کردن. او باید عفو نشه، او باید بیایه جزای خود ببینه، پاسخگو و مردم باشه، پاسخگو باشه و مردم بفهمند که عدالت تامین شده است. تشکر. آقای رحمت الله افضلی، رئیس اتحادیه مارکت های بازار لسی مریم، بسیار تشکر. تشکر. اوقات خوب خوش داشت. سلامت باشه. باعزت باشه. خب، به هر صورت بس خیلی خوب بود در رابطه بازار لسی مریم. من مطمئن هستم همتون خاطرهای خوب دارین. امیدوار هستم که در وطن ما هر روز یک صلح سرتاسری حاکم باشه، هر لحظه که ما بتانیم در یک فضای بسیار خوب و آرام زندگی کنیم.